چون پاییزه یه والپیپر پاییزی براش انتخاب کردم. رنگا خیلی جذاب و خوبن به نظرم و تقریبا حاشیه کمی داره که باعث میشه جذابیت صفحه بهتر بشه. دو رنگ بندش و یکم متفاوتش کرده، واسه همین روی مچ دستم رخ بیشتری داره. خوبیش اینه که نوتیفیکیشن های فارسی رو پشتیبانی میکنه و این کویک منوی که این کنار گذاشته به نظرم کاربردیه. سلام فیلاتلیا عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. ساعت کیا سلکت KS اینجاست، ساعتی که تقریبا 2,500,000 تومان قیمتشه و مکالمه داره، پشتیبانی از زبان فارسی داره و بقیه ویژگی و آپشنایی که میخوایم تو طول ویدیو کامل بررسی کنیم. این چی اما اینجا؟ این یه دستگاهیه که ضربان قلب و اکسیژن خون اندازه‌گیری میکنه. حتما توی بیمارستان و مطبا دیدید، البته امیدوارم خیلی مسیرتون به اونجا نیفته. واسه اینکه دقت سنسورهاش رو اندازه‌گیری کنیم با این مقایسه میکنیم و میذاریم کنار هم تا ببینیم سنسورهاش چه عملکردی داره. سایز صفحه نمایش 1.72، تقریبا صفحه نمایش بزرگی داره. حسنش یا نکته مثبت طراحی تو صفحه نمایش اینه که حاشیه‌ها به نسبت مناسبن، خیلی زیاد نیستن ولی بازم متقارن نیست. یه مقدار قسمت پایین بیشتر از قسمت بالاست. این واسه من خیلی اذیت کننده است. دکمه یه دونه از این گردا داره، یه دونه هم بیزی داره. خیلی از ساعت‌ها رو من می‌بینم دکمه گرد دارن ولی عملکرد اسکرول کردن رو نداره. دکمه گرد اصلا اسکرول نداشته باشه خیلی عجیبه. این داره، هم میتونید تپ این ضربه بزنید در واقع، هم اسکرول کنید که بین مثلا حالت‌های مختلف والپیپر حالت تغییر رو انجام میده. این دکمه هم که کار مجزایی انجام میده، میره یه قسمتی رو که برای حالت ورزشی رو سریع میاره که دیستنس و کالری و اینجور چیزا رو نمایش میده. قطرش شاید خیلی معمولی باشه ولی خانم‌ها شاید رو دستشون دوست داشته باشن که ظریف‌تر و نازک‌تر قرار بگیره. دو تا بند داخل جعبه است، یه بند سیلیکونی ساده مثل همه ساعت‌ها و یه بند اینطوری دو رنگ با یه استایل خاص شبیه بعضی ساعت‌ها که جدیدتر طراحی میشن که مگنتی میچسبه و من این بنده رو دوست دارم، به نظرم جذابش کرد. جنس و متریال بدن خودش میگه متاله ولی خیلی به نظرم متال حرفه‌ای و قوی نیست، در حد اینکه ظاهر یه حالت فلزی داشته باشه و خیلی نازک اومده از فلز استفاده کرده. یه تراش و پخوردگی اینجا داره که البته واقعا خوشگل‌ترش هم کرده. 1000 نیت روشنایی صفحه نمایشه که تقریبا تو ساعت‌های میان رده قرار میگیره و تو طول روز میتونه که تو آفتاب خیلی شدید کمی تار باشه ولی تو نورای معمولی تر خیلی روشنایی خوبی داره و کاملا براتون جذاب دیده میشه. و باید بهتون بگم که ساعت ضد آب هست، IP68 داره، در مقابل رطوبت، در مقابل افتادن تو آب و حتی در مقابل غرق شدن تا عمق 1.5 متر مقاومه. این دکمه اینوریه رو دوبار که بزنید دستگیر صوتی فعال میشه و میتونید ازش چیزی بخواید. کال رضا هیلاتل. Calling Aga Reza Hilatal, mobile. اینطوری اگه دستتون بند بود میتونید با صداتون یه دستیار صوتی داشته باشید که کاراتون رو انجام بده. کیفیت مکالمه تو ساعت هوشمند در حدی که وقتی دستت بنده بتونی مکالمات رو انجام بدی و نگران نباشی. خیلی کیفیت خفنی نداره ولی کاملا میتونه که کارتو راه بندازه. دستت کثیف بود، دستت بند بود، میتونی صحبت کنی. یه تستی هم بکنی. سلام مهدی. سلام جان. چطوری، خوبی؟ ممنون، شما خوبی؟ صدام چطوره؟ صداتون واضح. خوبه واقعا؟ بلند؟ آره واقعا بلند خوبه. دستت درد نکنه، مرسی. صدات هم خیلی خوبه. مرسی. صداش واقعا بلند بود، خودم انتظار نداشتم. البته واقعیت اینه که ما محیطمون ساکته چون تو استودیو هستیم. حتما تو خیابون، تو مترو، تو همه این کیفیت یه مقدار تحت شعاع سرصدای بیرون هم قرار میگیره دیگه. ولی دیدید کارتون رو راه میندازه. شماره گیری با ساعت هوشمند چطوریه؟ تو خیلی از ویدیوها نگفتم. این بار ببینیم به چه شکله. یه حالت کیپده، شما شماره رو وارد میکنید، کالو میزنید. یه حالت این که شما شماره رو به صورت سیو داشته باشید. منتها برای اینکه کانتکت سیو داشته باشید باید از طریق اپلیکیشن انجام بدید این کار رو و یه تعدادی از کانتکت‌های گوشیتون رو میتونید اد کنید توی ساعتتون. 100 تا کانتکت رو اینجا میتونید داشته باشید. اگه یه اسمی رو پس خواستید که اضافه بکنید تو اپلیکیشن میرید اد میکنید و در نهایت یه دونه کانتکت هم به عنوان امرجنسی میتونید اضافه بکنید که با نگه داشتن این دکمه مستقیم شماره‌شو میگیره برای شرایط اضطراری. 100 تا حالت ورزشی داره که بین اینا شما میتونید انتخاب بکنید. بیا یه نگاهی به این قسمت ورکاوت بندازیم.
واردش که میشید یه سری حالتهای ورزشی مثل رانینگ و رسلینگ، کشتی و دوچرخه سواری و اینا هست. توی بعضی از اینا که میرید اطلاعات کاملتری در اختیار شما قرار میدن. ما بهشون میگیم اون ورزشایی که به صورت پروفشنال یا حرفه‌ای‌تر اطلاعات بهتون میده. مثلا ضربان قلب و کیلوکالری مصرفی که یکسانه توی همشون، ولی سرعت میانگینتون، تعداد قدم‌های برداشته شده، مسافت طی شده، یا از این دست اطلاعات که اضافه تره و کمک میکنه که خیلی حرفه‌ای‌تر شما بتونید اطلاعات داشته باشید. تو بعضی ورزش‌های دیگه که میرید مثلا همین کشتی که اینجا من میرم، فقط کیلوکالری هست و ضربان قلب، دیگه اطلاعات دیگه ای نیست. حالا اگه ورزشی که می‌خواستید انجام بدید اصلا اینجا نبود چیکار کنید؟ میاد این قسمت پایین اد اسپورت رو میزنید و اونجا دسته‌بندی‌های مختلفی هست. تو هر کدوم از دسته‌بندی‌ها هم چند تا ورزش هست. میید ورزش مورد علاقتون که می‌خواید استفاده بکنید و انتخاب می‌کنید، اد میشه تو اون صفحه بالایی و اون ته. این ساعت موارد مختلفی که ربط به سلامتی شما داره رو میتونه مانیتور کنه و توی نمودارها و آنالیزهای به شما ارائه بده تا شما هدف گذاری کنید، اون قسمتایی که هوشیار دهنده است رو سعی کنید بهتر کنید و یه لایف استایل بهتر بسازید. فشار خون رو اندازه‌گیری نمی‌کنه. این چیزیه که تقریبا هیچ کدوم از ساعت‌ها اندازه‌گیری نمی‌کنن و فقط اپل واچ و سامسونگ داره که باز تو ایران تحریمه. اما اکسیژن خون رو میتونه تو طول روز اندازه‌گیری کنه و بهتون هشدار هم بده. ضربان قلبتون رو میتونه اندازه‌گیری کنه و اگه تو منطقه‌ای قرار گرفت که خطرناک بود بهتون آلارم بده. استرستون رو میتونه بسنجه و حتی ایموشن، یعنی احساس شما رو میتونه اندازه‌گیری کنه. ایموشن تست داره و ببینه که شما تو چه وضعیت حالا روحی و روانی در از هستید. شاید میزان استرستون خیلی بالاست. و چیزی که خیلی اهمیت داره تو سلامتی خوابه. میتونه کیفیت خواب شما رو اندازه‌گیری کنه و باز تو نمودارهایی به شما بگه که نوع خوابتون و کیفیت خوابتون چطور هست. اسم اپلیکیشن کیسلکت او اس انگار، ولی اینجا اینطوری خلاصه نوشته شده. میریم تو اپلیکیشن، قسمت‌های جالبش رو میخوام بهتون بگم. مثلا توی قسمت دیوایس، روی این قسمت ریمایندر نگاه کنید، یه درینک واتر ریمایندر داره، ساعتی میتونید بهش بگید که تو طول روز یادتون بندازه که آب بخورید. خب آبم برای سلامتی خوبه دیگه، بدن دیهایدریت میشه اگه آب نخورید. یکیش هم اینه که هند واش، البته این توی ورژن‌های پیشرفته‌تر مثل اپل واچ بر اساس لوکیشنه، یعنی شما مثلا خونه که رسیدید بهتون میگه خب رسیدی خونه، برو دستتو بشور. ولی اینجا ساعتیه، فقط یعنی خودتون ساعت میذارید که این ریمایند کنه که شما دستتون رو بشورید. بعد از کرونا این قضایا یک کم مهمتر شد و هنوزم هست. اولین قسمت مربوط به واچ فیسه. مو رو بزنید وارد گالری میشید، میتونید بین این همه واچ فیس مختلف انتخاب بکنید و بعضیش هم که باید دانلود بشه تا بتونید نصب بکنید و ازش استفاده کنید. ساعت هوشمندم خودش باید پسکد جدا داشته باشه. پسکد لاک میتونید از تو اپلیکیشن ست بکنید و ساعت هوشمندتون هم اگه تو محل کارتون گذاشتید رو میز و رفتید، بالاخره چون نوتیفیکیشن ها توش هست و ممکن اطلاعات شما، کانتکت شما باشه، لاک باشه که خدای نکرده اتفاقی نیفته. اینجا اوتو ترک ببینید، ضربان قلب و اکسیژن خون و استرس به صورت اتوماتیک ترک میشه و یه جورایی برای سلامتیتون بهتون آلارم‌های لازم داده میشه. این پایین هم گزینه آلویز آن دیسپلی رو داریم که میتونید روشن خاموش بکنید. البته اگه همیشه روشن باشه صفحه نمایش، طبیعتاً باتری بیشتری استفاده میشه. راستی حرف از باتری شد، ببینیم که باتریش چطوریه. باتریش با استفاده خیلی معمولی و روزمره در حدی که مانیتورینگ ها انجام بشه میتونه 6-7 روز دوام بیاره و شما هر 6-7 روز هر یک هفته یک بار نیاز به شارژ داشته باشید. ولی اگه مانیتورینگاشو خاموش بکنید، استفادهتون کم باشه، نوتیفیکیشن نیاد، یه جورای حالت استندبای قرار بگیره، تا 20 روز هم میتونه این زمان طولانی تر بشه که به نظرم باتری معقولیه. البته بعضی ساعت‌ها هستن که با استفاده معمولی بالای 10-12 روز هم جواب میدن که معمولا حالا یا دستبندن، صفحه نمایش‌های کوچیک‌تری دارن، یا اینکه صفحه نمایش‌هاشون یه مقداری شاید کم نورتر یا کم رنگ‌تر باشه. پرنده این سوختم. بقیه ویدیو رو بگیرید. یه دقیقه وایسا، اینه این یه دونه دیگه برم، یه دست دیگه رد کردم اینو. رد کردم. این پرنده رو مشتی دارم میبرم جلو. وایسا بعد این میگیریم. مثل عقاب کفتر رو دارم میبرم، کفتر مرد. خب بازی داره 2048 داره و فلپی برد. این فلپی برده کفتر بازیه، باحاله، بازی کنید.
این دستگاه رو گذاشتم تا ضربان قلبم رو با این اندازه گیری کنم، همزمان ساعتم اومدم تو قسمت ضربان قلب و میخوام ببینم که عددا چقدر با هم تفاوت دارن. چند بار این کارو کردم، تقریبا نزدیکن و میتونم بگم ماکسیموم 2 تا اختلاف دارن و تو شرایط بعض وقتا یکسانن، بعض وقتا هم یه دونه با هم اختلاف دارن. کلا عددا متغیرن. خب ضربان قلب ثابت نیست و تغییراتش رو نشون میده، ولی تغییرات رو تقریبا شبیه هم نشون میده. اما تو قسمت اکسیژن خون یک کمی تفاوت بیشتره. تفاوت در حد 4-5 درصده. مثلا این نشون میده 93-4%، این نشون میده 97-8%. و بازم یه نوسانی داریم و تغییرات هم داریم. حالا این تفاوت 3-4 درصدی فکر میکنم بازم کمی دقتش نسبت به ضربان قلب کمتر هست، ولی بازم از دقت متوسطی برخوردار. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی. این بار ساعت هوشمند رو یکم متفاوت بررسی کردیم. سعی کردیم که باهاش کار کنیم، تو دلش باشیم و تو این حین شما ببینید که صفحه نمایش چطوره، روون بودنش چطوره، کارکردش، رابطه کاربریش و بقیه ویژگیاش چطوره. بذارید نظر خودم هم بهتون بگم. همینطوری که شما دیدید تو قسمت‌های مختلفی که باهاش کار کردم، روونی رو احساس کردم. صفحه نمایشش، رنگ و نورش به نظرم مناسب بود. ویژگی آپشن‌های خوبی داشت، اپلیکیشن مناسبی داشت و تقریبا تو بحث سلامتی و تو بخش ورزشی همه کارا آدم رو راه میندازه. خب حالا یه ساعتی که این ویژگی‌ها رو داره تو قیمت 2500 قرار میگیره، به نظرم ساعتیه که ارزش خرید مناسبی داره. تو این رنج قیمت ساعت‌ها تقریبا دارن پیشرفت خوبی میکنن و خوشحالم که شیائومی ساعت‌های خوبی داره میده تو زیر مجموعه مختلفش. قبلا از میبرو داشتیم، میبرو لایت 2 ویدیوشو میتونید برید ببینید، اونم ساعت خیلی خوبیه. الانم از کیسلک یه ساعت خوب داریم. خیلی ممنونم که ویدیو رو تا اینجا دیدید. کانال هیلاتل رو یادتون نره سابسکرایب کنید. کلی ویدیو باحال و جذاب اونجا هست که به دردتون میخوره و راهنماییتون میکنه برای خرید گجت ها و وسایلی که ربط به تکنولوژی داره.